سلام، اگه دنبال یه گیم استراتژیک و اکشن می‌گردی که حال هوای قرون وسطا رو برات زنده کنه، جای درستی اومدی. تو این ویدیو قراره با هم گیم اسلام فلش رو یاد بگیریم و باهاش آشنا شیم. یه گیمی که هم بخش آنلاین داره و هم بخش آفلاین که توش می‌تونی ارتش بسازی، به جنگ بری و قلم رو فتح کنی. حتما تا آخر ویدیو همراه من باش و اگه دنبال گیم‌های آفلاین و آنلاین هستی چنل سابسکرایب کن، لایک و کامنت هم یادت نره. بریم سراغ ویدیو. خب وقتی وارد بازی میشیم با همچین صفحه‌ای روبرو میشیم که از این قسمت میتونیم اسم پروفایلمون انتخاب کنیم. زیرا میتونیم پروفایل رو انتخاب کنیم. از این قسمت میتونیم زبان بازی رو انتخاب کنیم که متاسفانه زبان فارسی نداره. برای شروع بازی روی پلی میزنیم. اینجا بخشای آنلاین و آفلاین بازی و مدل‌های مختلفش که ما فعلا با بخش اول کار داریم. روی نیو گیم میزنیم پلی. اینجا میگه که رو کدوم میخوای بازی ذخیره بشه. اگه شما 4 تا مپ ساختین که هر 4 تاش واسهتون مهمه، روی پنجمی بزنید که ذخیره شه. چون اگه روی مثلا سومی بزنید، سومین مپتون میپره. بعد نیو گیم میزنید. صبر میکنیم که برم مرحله. خب اینجا این نوار بالا رو تا آخر بیارید پایین که بازی آسون بشه. چون واسه شروع بهتر بازی آسون بشه. خب اینجا اولی اسمتونه که روی مپ که حرکت میکنید و کلا تو بازی این اسمو دارین و خودتون هم این اسمو میبینید. هر چیزی که دوست داری میذارید. این یکی اسم شهرتونه که ویلیج یا شهری بگیرید، قلمروتون این اسم واسش میاد روی نقشه که باز کنید. بعدش این فلشه بغل میزنید. خب اینجا میگه از کدوم شهر میخوای در بیاری. این به این معنی نیست که لردمون شهرید که اون یه آموزش دیگه داره. اگه میخواین تو کامنت ها بگین واسهتون بذارم. من خارزشاهی میزنم. اینجا میگه میخوای شکاره باشی، چه شغلی داشته باشی، که بهتریناش بلک اسمیت و هانتر. چون بلک اسمیت اول بازی یه سری سلاح دارید که میتونید بفروشید. من هانتر رو انتخاب میکنم. اینجا مهارت ها اونه که هر بار لول اپ کنید میتونید ارتقاشون بدین که من از ستون سمت چپ بهتون میگم. ستون اول قدرت بدنی. 1 افزایش سلامت، 2 افزایش مهارت شمشیردنی در سلاح‌های یک دستی، سومی مثل قبلی اما روی سلاح‌های 2 دستی عمل میکنه، 4می افزایش مهارت نیزه زنی، 5می افزایش سرعت دویدن، 6می هم با افزایش این دیرتر خسته میشید. ستون دوم چابکی. 1 افزایش مهارت اسب سواری، 2 افزایش مهارت تیراندازی، 3 افزایش مهارت تیراندازی با کراسبو، 4 در پرتاب کردن چاقو تبر نقش داره، 5 در سپر گرفتن نقش داره، 6 باعث میشه بهتر شکار کنید. ستون سوم هوش. 1 افزایش سرعت محاصره قلعه، 2 باعث میشه سربازای بیشتری رو در نبرد بیارین، 3 افزایش سرعت حرکت روی زمین با سرعت زیاد، 4 باعث میشه در نبردها تلفات کمتری بدین، 5 در خوب شدن سربازای زخمی نقش داره، 6 در خوب شدن سریعتر حیوانات زخمی نقش داره. ستون 4 جذابیت. افزایش 1 باعث میشه سرباز بیشتری بتونید بخرین، 2 سربازا رو تمرین میده، 3 افزایش مهارت تجارت، 4 متقاعد کردن افراد، 5 باعث میشه از خانوما نشنوید، 6 باعث میشه مردم باهاتون حرف بزنن. ستون 5 سخت‌کوشی. افزایش 1 باعث میشه بتونید سلاح بسازیم، افزایش 2 در سرعت سفرهای دریایی نقش داره، 3 مواد غذایی دیرتر فاسد میشن، 4 افزایش طول عمر سلامتی حیوانات، 5 باعث میشه طول عمر سلاح افزایش بیابه، 6 باعث میشه در نبردها غنیمت بیشتری کسب کنید. خب الان هر چیزی که من ارتقا میدم شما هم ارتقا بدید.
هرچی رو به مقداری که من ارتقا دادین اون بالا ضربه رو میزنید. خب وارد بازی میشیم. اگه زوم کنید میتونید شخصیتتون رو ببینید و هر جایی که روش بزنید شخصیتتون میره همونجا، هر جای سفر رو که روش لمسی انجام بشه. برای اینکه کاراکترتون رو بسازین روی پلیر، گزینه دوم کاراکتر، اینجا میتونید کاراکتر خودتون رو بسازید. اگر هم خواستید کاراکتر زن بسازید میتونید از قسمت بالا روی این گزینه بزنید و کاراکتر زن بسازید به جای مرد. خب اگه واسه جنگ بودین و لول اپ کردین نیازی نیست مهارتاتون رو همونجا ارتقا بدید. میتونید بیاین تو پلیر، گزینه اول لول و بعد بیاید مهارتاتون رو ارتقا بدید. ما الان به یه تیرکمون احتیاج داریم که دمیج بالایی بزنه. بخاطر همین میریم به شهر که بخریم. برای رفتن به شهر روی شهر کلیک میکنیم. این صفحه که باز شد گو رو میزنیم. بعد مارکت، وپن، اینجا هم گزینه دومو که بزنید میتونید تیرکمونا رو ببینید. از این قسمت میبینیم دمیجش چنده. اگه بالای 50 تا بود با این گزینه میخریم. چون این تیرکمون بالای 50 تا بود من یه دونه خریدم. برای اینکه تیرکمون رو بیاریم تو دستمون روی این گزینه میزنیم، گزینه اول. اینجا روی تیرکمون یه دونه میزنیم، بعد این فلش پایین رو میزنیم. این شکلی تیرکمون میاد تو دست. دوباره میریم به شهر که تیرکمون قدیمی رو بفروشیم. دوباره میزنیم روی مارکت. این دفعه گزینه اول رو میزنیم. باز دوباره گزینه اول. اینجا این عدد هرچی به مثبت نزدیکتر باشه تیرکمون رو از ما گرونتر میخره. الان منفی 25. ما میریم بقیه شهرها رو نگاه کنیم، شاید بتونیم اینو تیرکمونمون رو گرونتر بفروشیم. خب اینجا منفی 27 از اونجا هم بدتره، پس میریم یه شهر دیگر رو نگاه میکنیم. خب اینجا منفی 31. بازم میریم یه شهر دیگه. خب اینجا منفی 20 بهتر از اونجاست. اونجا منفی 25 بود، پس میفروشیم. برای استفاده از نقشه روی مپ میزنیم. خب الان نقشه واسه ما باز شد. این بغل اسم کشورها رو نوشته که اسم کشور خودمون همون اوله. روی هر کشوری که بزنید شما رو میبره به همونجا. اما رو کشور خودمون که بزنیم ما رو هیچ جایی نمیبره، تکون نمیخوره صفحه. ما حتی اگه بتونیم یه دهکده هم بگیریم اسم کشور ما میاد. اگه روی این پرچم بزنیم و این پرچم سبز بشه، رو هر جای نقشه که بزنیم ما رو به همونجا میبره و نیازی نیستی که ما هی روی صفحه بزنیم. شما اگه نقشه رو باز کنید روی کشور خاکستری هر چقدر بزنید جای دقیقی رو بهتون نمیگه. چرا؟ چون این کشور فقط دهکده داره و هیچ شهری رو فتح نکرده. حتی شما اگه همه دهکده هاشون رو بگیرید و همه شهرهای بازی رو فتح کنید بازم اینا میمونن. به خاطر همین ما میریم باشون وارد جنگ میشیم که بتونیم غنیمت بگیریم و بفروشیم و پول در بیاریم. خب شما همینطوری روی صفحه میزنید و میرید این ور اون ور که یکی از لردهای کشور خاکستری رو ببینید. وقتی که دیدینشون بهتون میگم چه شکلی باید بهشون حمله کنید. اکثرا هم با لردهای کشور خاکستری تو جنگن. الان نگاه کنید اینجا یه دونه لرد کشور قرمز یا همون روس به یکی از لردهای کشور خاکستری حمله کرد. الان یکی از لردهای خاکستری اینجاست. ما وقتی که بزنیم عدد 42 رو نشون میده که یعنی لشکرش 42 نفره. من خودم رو با گزینه اول فقط بهش معرفی میکنم چون اگه باش وارد جنگ شم قطعا شکست میخورم. اگه این پیام اومد روی صفحه و
اسم 2 تا کشور روش بود به اون عکس بالا توجه کنید. اگه اون بالا سربازا در حال حمله باشن مثل این، یعنی اسم اون 2 کشوری که اومده اونا با هم دارن مبارزه میکنن. اگه 2 تا لرد بود که دارن با هم دست میدن، یعنی با هم صلح کردن. اگرم کلاه خود رو زمین بود و هیچ سربازی اون تو نبود، اون کشوری که اسمشون تو از بین رفته به صورت کامل. خب الان یکی از لردهای کشور خاکستری اینجاست که تعدادش 22 نفره. من میرم تو، اول خودم بهش معرفی میکنم. چون ضعیفه این گزینه رو میزنم و باش وارد جنگ میشم. اسکوادش رو بزنید میتونید ببینیدشون که خیلی ضعیفن و با این تیرکمونی که ما داریم میمیرن. این نوار رو میزنید روی فایت و این نوار بالا رو حتما دقت کنید که روی 10 تا بشه. این یعنی اینکه 10 تا وارد جنگ میشن و اگه مثلا 20 نفر باشن اول 10 تا وارد میشن، بعد دوباره 10 تا دیگه وارد میشن و این شکلی شما راحت تر میتونید ببرید. الان وارد میدون نبرد شدیم. این فلش بالا میگه که از کدوم طرف میان. اگه این گزینه رو بزنید باعث میشه ندوید که نفستون دیرتر تموم شه. این گزینه رو بزنید میتونید سلاحتون رو عوض کنید. این گزینه رو بزنید میتونید مپ رو باز کنید داخل نبرد و زوم رو که کم کنید این نقطه‌های قرمز که دارن میان دشمنان، که وقتی که این مپ رو باز میکنید بازی استاپ نمیشه. پس حواستون رو جمع کنید. یکم که بریم جلو به دشمنامون که نزدیک بشیم، اینطوری نیست که اونا بیان و ما نفهمیم. یکم که بهشون نزدیک بشیم نگاه کنید نوار سبز میاد. شما این شمشیر رو نگه میدارید و تیرکمونتون شروع میکنه به تیراندازی. ممکنه بهشون نخوره، پس صبر کنید یکم نزدیکتر بیاد. و اگه مهارت تیرکمون رو ارتقا بدین از راه دور هم میتونید بزنید و دقتتون میره بالاتر. الان با یه تیر، چون که اونا زره ندارن، سربازای ضعیفین و تیرکمون ما خیلی قویه، اونا کشته میشن. این بالا سبزا شما این و قرمزا اونا. وقتی که یه تعدادی از اونا رو بکشید یه پیام قرمز رنگی میاد که یعنی اون عددی که اونجا نوشته به لشکرشون اضافه شد. این نوار نارنجی هم که پر بشه شما لول اپ میکنید که بعداً میتونید برین دوباره مهارتاتون رو ارتقا بدین که بهتون گفتم. نوار آبی هم که تموم بشه شما یعنی نفستون تموم شده که یه چند ثانیه که صبر کنید دوباره نفستون پر میشه. اگه نفستون تموم بشه نمیتونید برای یه چند ثانیه تیراندازی کنید و نمیتونید بدوید. حالا چون من سرعت ویدیو رو بردم بالا نفسم سریع پر شد، وگرنه یکم طول میکشه. الان دوباره ما لول اپ کردیم. الان به اونا دوباره نیرو اضافه شده. اگه دقت کنید دیگه عددش دقیقه، یعنی اینکه اونا دیگه نیروی ندارن که بیارن تو بازی. و اگه شما هم لشکرتون بزرگتر باشه به جای اونیه که اونجا به تعداد لشکرتون عدد میاد. خب آخرین نفرشون هم کشتیم. الان یکم طول میکشه که بریم دوباره برگردیم به اون حالت قبلی. خب الان قرمزا کشتان و نارنجی ها زخمی ها. 14 تاشون کشته شدن و 8 تاشون زخمی شدن. خب اینا غنیمت هاست که با اون فلش یه دونه‌شون هر کدوم انتخاب میکنید میره اون ور و اگه اونو به دومی رو بزنید فلش دوتایی رو همشون. اینا هم اسیران که 1/9 ارتشتون میتونید بردارید، چون ارتشی ندارم نمیتونم بردارم و میتونید تو لشکرتون استفاده کنید یا بفروشید. الان میگه که کشور خاکستری با ما وارد جنگ شد. خب الان میرید همون جایی که تیرکمون رو گذاشتین تو دستتون و میتونید مقایسه کنید غنیمت‌هایی که گرفتین. بعضی موقع زره‌های خوب میده، میتونید مقایسه کنید با لباسایی که تنتونه و اگه خواستین بذاریدشون واسه خودتون. حالا من تبر برداشتم، اما خب من چون با تیرکمون کار میکنم تبر زیاد به دردم نمیخوره، پس میبرم میفروشم که پول بگیرم بهش. این دفعه قبل که تیرکمون رو فروختیم دوباره همین شکلی میبریم اینا رو میفروشیم. این دفعه دیگه زیاد مهم نیست که چند درصده. البته اگه خیلی واسهتون این که پول در بیاریم مهمه میتونید. الان ما چیزی که میخوایم اسمه میزنیم روی این گزینه اول فورس. الان نگاه میکنیم اسپیدشو نگاه کنید. الان این اسب خیلی ضعیفه، اما حالا من میخرم که بهتون نشون بدم اگه اسب ضعیف بخرید چه اتفاقی میفته.
خب دوباره همونطوری که تیرکمون رو گذاشتین تو دستتون اسبم میذارید. من یه چیزی که میخوام بهتون یاد بدم این که بمیرید چه اتفاقی میفته واسهتون. ببینید الان خیلی قویه چون همه لشکرش سوار نظام. اگه وقتی که لشکر داشتین یه همچین چیزی رو دیدین حتما برید سراغش و باش بجنگید، چون اگه ببرین غنیمت بهتون اسب میده و اسب خیلی خوبه. بعضی موقع اسب خیلی خوب بهتون میده. خب الان وارد بازی شدیم، الان رو اسبیم دیگه، نیازی نیست که بزنیم ندوه که نفسمون حفظ شه. الان تیراندازی میکنیم فقط و نفسمون فقط با تیراندازی میره دیگه با دویدن نمیره. الان دیدیم دیگه همونطوری که بهتون گفتم میزنیمش. الان اگه دقت کنید اون بالا زیر پروفایل خودتون یه پروفایل دیگه هم هست که جون اسبتون نشون میده. بالای جون خودتونه، پایینی جون اسبتونه. که الان اگه دقت کنید من که الان دمیج میخورم چه اتفاقی میفته؟ این کم میشه. شما هیچ وقت تو هیچ نبردی کشته نمیشید. الان شاید فکر کنید که من کشته شدم، ولی الان که بریم بیرون میفهمید که من کشته نشدم. اگه اینجا رو نگاه کنید تو لشکر ما یه دونه زخمی داشتیم که اون زخمی هم منم. یه دونه هم از اونا که بهش تیر زدم و کشتم که واسه اونا کشته شده بود، زخمی نشده بود. خب ما الان از این قسمت اومدیم برای اینکه جونمون رو ببینیم روی اسکواد. دوباره اسکواد میبینید که نواری که اونجاست قرمزه، پس به خاطر همین که جونمون پر بشه الان بهتون میگم چیکار کنید. خب الان ما لولامون رو ارتقا میدیم، چیزایی که مهمه مثل جونمون که الان دیدین چقدر راحت کشته شدیم. دیگه الان مثلا مهارت تیراندازی و اسب سواری مهم شده چون اسبم داریم. البته این اسب رو احتمالاً بفروشم برم یه اسب دیگه بخرم. خب تیراندازی و هورس رایدینگ رو ارتقا داریم. لوتینگ هم یه چیز خیلی مهمه، به خاطر همین ارتقاش میدم که غنیمت بیشتری بتونیم بگیریم تو نبردها. خب برای اینکه جونتون پر بشه میرین یه نقطه وای میسین روی اسکواد کمپ ستام کرد. یکم که صبر کنید کم کم جونتون پر میشه. الان بریم جونمون رو چک کنیم، میبینیم که الان جونمون بیشتر شد. یکم منتظر میمونیم که دوباره بریم چک کنیم. الان دوباره میریم چک کنیم ببینیم. الان ثبت شده اما خب هنوز یه بخشیش خالیه، پس دوباره منتظر میمونیم که کامل جونمون پر بشه. خب الان جونمون پر شد. من میخوام که این اسب رو ببرم به یه شهر بفروشم. پس میرم روی اسب میزنم و این دفعه این یکی فلشو میزنم که اسب بیاد بیرون از توی دست. خب میرم به یکی از شهرهای نزدیک، مارکت، سر، تینگز و میفروشم چون خوبم میخره. الان به خاطر اینکه اسب خوب بخریم پول زیادی نیاز داریم که الان بهتون میگم چه شکلی راحت پول در بیارید بدون اینکه نیاز باشه برید به جنگ که بمیرید. مثلا نقشه رو باز میکنید، یه جایی که بغل اسم شهر اسب باشه که الان از نزدیکم بهتون نشون میدم. الان اگه این شهر رو دقت کنید بهش، اینجا میبینید که یه اسب هست. هر جا که دیدین این اسب هست وارد اون شهر میشید، روی این گزینه که آرناس میزنید، حالا صبر میکنید که وارد بشه. خب الان وارد شد. این آرنا روی اسب، مسابقه روی اسب تیرکمون داره. یکی از این عددا رو باید انتخاب کنید که یعنی رو خودتون شرط میبندید. اگه 500 رو انتخاب کنید وقتی که ببرید 11000 تا میده. 2500 رو انتخاب کنید وقتی ببرید 15000 تا میده. و اگه 50000 تا رو انتخاب کنید وقتی ببرید بهتون 20000 تا پول.
حالا وارد شدیم به ما تیر کمون داد. مهارتاتون رو هر چقدر ارتقا بدین تو آرنا تأثیری نداره، پس فکر نکنید که برید به جنگ که بعد بیاین تو آرنا قوی تر باشید. آرنا اول 6 نفر در مقابل 6 نفر رقابت میکنید، بعد میشه 3 نفر در مقابل 3 نفر، بعد میشه 2 نفر در مقابل 2 نفر، بعد میشه دوئل که 1 نفر در مقابل 1 نفره، که اگه شما تا دوئل بتونید پیش برید و تو دوئل هم برنده بشید بهتون پول به اندازه‌ای که شرط بسته میده. من خودم چون که روی اسب هستم 2 مدل، یکیش پیاده نظام، یکیش سوار نظام. من توی سوار نظام زیاد قوی نیستم، به خاطر همین رو خودم 500 تا شرط میبندم. باز آرنای سوار نظام هم 2 مدل داره و همینطور پیاده نظام. توی بعضیاش تیر کمون هم هست، تو بعضیاش نیست، که الان ما این دست رو بردیم. بهتون میگم الان که اون یکی سلاح چیه. اون یکی سلاح اینه که وقتی که اینو گرفتید روی سپر میزنید که نوک سلاحتون 4 تا فلش قرمز رنگ بیاد. بعد با این فلش باید بزنید به حریفتون. الان من زدم به اسب دشمن، 63 تا بهش دمیج داد. خود اینا 2 مدل داره، یه مدلش تیر کمون توش نیست و کلا همین سلاح دستتونه، یه مدلش هم این مدل تیر کمون توشه. داخل پیاده نظام هم همینه، یه مدل کلا با شمشیره، یه مدل تیر کمون دارم توش هست. الان من زدم به کسی که سوار اسب بود و مرد. نیازی نیست حتما به اسب حریفتون ضربه بزنید. حواستون هم باشه که اگه تیر کموندار وجود نداشته باشه امکانه این که خودتون هم کشته بشید خیلی وقتی دارید حمله میکنید. و اینکه اگه کماندار نبود و سوار نظام بود هیچ وقت یه جا وای نستید، چون که امکان داره همین شکلی که شما دارین به یکی حمله میکنید سپر رو میزنید و با یه ضربه میمیره حریف، اون شکلی خودتون هم کشته بشید. به خاطر همینم وقتی کماندار توی بازی نیست امکان داره وقتی حمله میکنید خودتون کشته بشید. همونطور که دیدید الان من زدم به سپر یکی از یاران و سپر شکست. پس این امکانم وجود داره که شما توسط یار خودتون کشته بشید. خب الان رفتیم دور بعد که 2-2 و بعدی هم تک به تکه که اگه اونو ببرید بهتون پول میده. از این موقع هم امکان داره که شما رو فقط از اول بازی تا آخر بازی کماندار بده و این شکلی نیست که یکی در میون سلاحتون عوض بشه. خب من سرعت ویدیو رو میبرم بالا که زودتر تموم بشه. خب الان دوئل، اگه اینو ببریم بهمون 11,000 تا پول. من سرعت ویدیو رو میبرم بالا که دوئلش هم زودتر تمام بشه. همونطوری که بهتون گفتم 11,000 تا بهمون پول داد. اگه 2,500 تا شرط می‌بستیم 15,000 تا، اگه 5,000 تا می‌بستیم 20,000 تا. البته تو سوار نظام خیلی ریسکیه که ارقام بالا رو خودمون شرط ببندیم. خب میرم یه جای دیگه که
بهتون مدل دیگه آرنا رو هم نشون بدم. حالا اگه شانس بیاریم پیاده باشه، این که سواره نباشه. خب این پیاده است، اسبی دیگه در کار نیست. حالا از نوعیه که کماندار توش نیست. حالا چون من توش خیلی ماهرتر از سوارم 5000 تا رو خودم شرط میبندم به 20000 تا بگیرم. اینجا یه قلقی داره که دمیج بیشتر بزنید. وقتی که میخواید بزنید این علامت دست که شمشیر بشه میکشید پایین. وقتی که سر شمشیر اومد بالا شما میرید جلو. همینطوری که میبینید وقتی که داره میاد بالا من میرم عقب، وقتی که میاد پایین میام جلو. این شکلی دمیج بیشتر میزنه. مثلا الان 31% دمیج داده، اما اگه وایسید مثلا 12% دمیج میزنه کلا. مدل‌های مختلف هم میتونید با شمشیر ضربه بزنید که بیشترین دمیج رو همینطوری که بهتون گفتم میده. واسه اینم که محافظت کنید از خودتون، علامت سپر رو هر طرفی که بگیرید از همون طرف ازتون محافظت میکنه که اگه کماندارم بود بهتون میگم چه شکلی با شمشیر 2 دست سپر بگیریم، چون اگه دقت کنید پشت ما سپر هست. حالا این دفعه این یکی سلاح بهمون داد که شمشیر تک دست و ما سپر داریم که یه بار بزنید روش سپر میگیره. من سرعت ویدیو رو میبرم بالا که سریع‌تر تموم بشه. حالا رسیدیم به دوئل. الان بهتون میگم که چه شکلی سپر بگیرید. وقتایی که مثلا کماندار هست باید سپر بگیرید که تیرای کماندار نخوره بهتون، که بتونید برسید بهش. روی این علامت شمشیر میزنید، بعد مشت رو انتخاب میکنید، بعد سپر میاد توی دستتون به شمشیر میره جای سپر. شکلی میتونید از خودتون دفاع کنید و مثلا اگه کماندار اونور زمینه شما برسید بهش، دمیج هم نخورید. خب تمام شد. این دفعه چون 5000 تا رو خودم شرط بستم 20000 تا بهم داد. الان میتونم برام یه اسب بخرم واسه خودم با این پولی که به دست آوردم. خب میرم توی همین شهر که ببینم اسباش چطوری. خب میرم دوباره اینجا. خب
اسباش درسته که بعضیاش زره دارن گرون، اما اسپید درست حسابی ندارن. الان نگاه میکنیم ببینیم اسب خوبی داره یا نه. اسب درست حسابی نداشت، به خاطر همین میرم یه شهر دیگه که اسبای اونجا رو هم چک کنم. خب این اسب خوبه با اینکه این گرون تره، اما خب اسپیدش از اون کمتره. به نظرم که اون یکی اسب بهتر باشه، احتمالاً همونو بخره. آره این بهتر نسبت به بقیه، پس همینو میخرم. خب برای خرید سرباز الان بهتون میگم با چیکار کنم. میریم به شهر، گزینه اول تو این بخش گزینه اول رو میزنید، بعد گزینه دو. اینجا میتونید انتخاب کنید که کدوم بخرید، که اگه میخواین به لردهای خاکستری یا هر لردی حمله کنید سوار نظام بگیرید، اما اگه میخواین به شهر یا روستا حمله کنید سوار نظام نگیرید، چون که اسب‌ها رو نمیذارن بیاد. حالا ببین بعضی موقع میگه که لولت پایینه، بعضی موقع این اتفاق ممکنه واسهتون بیفته که الان داره به من میگه که لرد چیپت پایینه. لرد چیپ تو مهارت هاست، ستون 4 این پرچم قرمز، که الان به یه لرد احتمالاً باز لرد خاکستری حمله کنیم که لولمون بره بالا و لول اپ کنیم و بتونیم بریم ارتقاش بدیم. سرعت ویدیو رو میبرم بالا که سریع‌تر بتونیم لرد خاکستری رو پیدا کنیم. خب من یه دونه پیدا کردم که ببینیم اگه خوبه بهش حمله کنیم. الان که بد نیست، ولی این کمانداراشون قوی هستن، 14 تام هستن، بهتره که فرار کنیم چون احتمال زیاد شکست میخوریم. اگه دیدین که لردهای یک کشور دارن به سمت یه شهری میرن یا یه شهری از شما دارن میان، بدونید که میخوان حمله کنن به اون شهر. با لردهای دیگه هم میتونید برین حرف بزنی یا باشون وارد جنگ بشین، اما این الان مثلا لرد روسه و روس الان خیلی قویه تو بازی، پس سعی کنید با لردهایی که کشوراشون قویه وارد جنگ نشید. هرچی گشتم یا لرداش خیلی قوی بودن یا ضعیف دیگه، خودتون دیدین. بخاطر همین میخوام به یه روستا حمله کنم، همچنین قوی هم نیستن. حالا شاید بخواین بعضیا به روستاهای قوی حمله کنید، بخاطر همین باید آرمور داشته باشید. حالا آرمور یا از طریق جنگ و غنیمت به دست میارین یا میان تو مارکت آرمور و میتونید کلاه، خود و زره، کفش و سپر بخرید. برای حمله به شهر حتما باید اینا رو داشته باشید، حداقل زره رو داشته باشید، اما واسه یه روستا زیاد مهم نیست که داشته باشید یا نه. وقتی وارد بشین دور روستا دیواری نیست، اما دور شهر دیواره و سیج وپن میخواد که بهتون میگم چی هست. الان من لول اپ کردم و اینکه گذاشتیم 10 نفر بیان، حتما حواستون به دور اطرافتون باشه چون از هر طرف ممکنه بیان سراغتون.
چون ما مهارت تیراندازیمون رو ارتقا دادیم میتونیم از دور به اونا تیر بزنیم، ولی اونا نمیتونن به ما تیر بزنن، به خاطر همین ما الان دمیج نمیخوریم. خب یه لول دیگه هم رفتیم بالا که خیلی خوبه. همونطور که بهتون گفتم از هر طرف ممکنه بیان، نه از بغل اومدن. من الان سرعت ویدیو رو میبرم بالاتر که سریعتر این جنگم تموم بشه. یه لول دیگه هم رفتیم بالا. خب تمام شد. الان این روستا مال ماست که البته زیاد روستا یا همون ویلیج به کار ما نمیاد. الان به ما غنیمت، زره، کلاهخود و سپر داد که همشون لازم داشتیم و الان دیگه نیازی نیست بریم بخریم و پول بدیم به خاطرش. حتما اینو بذارین رو حالت وسط. حالت وسط یعنی این که شما هم میتونید به این ویلیج نیرو بدید، هم ازش نیرو بگیرید. واسه شهر هم همینطوریه. برای اینکه از ویلیج نیرو بگیرید میرین توش، بعد اسکواد، بعد میتونید ازش نیرو بگیرید. اما الان هنوز لوردشیپ رو ارتقا ندادیم، به خاطر همین نمیتونیم ازش نیرو بگیریم. خب الان چون پادشاه شدیم روی علامت تاج میزنید، دیپلماتیک. اولی و اگه بزنید میگه که با کدوم کشور میخوایم بریم وارد جنگ شید. دومی میگه که با کدوم کشور رو تو جنگی رو میتونیم باشون صلح کنیم. الان با خاکستری تو جنگ با ما نمیخواد با ما صلح کنه. اگه توی اون گزینه اول هر کشوری رو انتخاب میکردم با اون وارد جنگ شد. اینجا مارمی بود که اگه شهر بگیرید لورداتون بهش اضافه میشه که بهتون میگم چه شکلی باید استفاده کنید. الان میخوام که کلاهخود و زره و سپر رو استفاده کنم، پس میذارم داخل دستم و بقیه رو که میبرم میفروشم که چون دیگه احتیاجی بهشون نداریم. خب الان میرم لول رو ارتقا بدم، لوردشیپ رو ارتقا میدم، لوتینگ هم باید ارتقا بدم، هلز و نفس هم باید ارتقا بدم اگه بتونم. این چیزایی که باید ارتقا بدید اگه بتونید. تو من لوتینگ رو همونطوری که بهتون گفتم حتما ارتقا میدم. دوباره لوردشیپ هم ارتقا میدم که بتونم بیشتر نیرو بخرم. مهارت تیراندازی رو میبرم بالا، هورس رایدینگ هم، مهارت اسب سواری رو میبرم بالا. یکی دیگه هم جونمونه که باید ببریمش بالا. اون یه دونه رو هم بزنید روی نفس که نفس کم نیارید توی جنگ ها. خب الان همونطوری که بهتون گفتم میتونید برید واسه خودتون نیرو بخرید که من 2 تا، اگه اون فلش یه دونه ای رو بزنید یه دونه از نیرویی که میخواد میخره، اگه 2 تایی رو بزنید هر چقدر که پولتون برسه از اون نیرو بخره، اگه 4 تایی رو بزنید تمام پولتون رو میده و سرباز میخره. خب الان من اینو خریدم، 2 تا از این سوار نظام و الان تو اسکوادم هست.
و اگه دقت کنید الان عدد 3 شده به جای 1. حالا میریم داخل ویلیج، میتونیم نیرو بدیم و میتونیم از اونجا نیرو هم بگیریم، اما حتما باید یه دونه داخل ویلیج بمونه. واسه شهر هم همینطوری، هم میتونید نیرو بدید هم میتونید ازش نیرو بگیرید اگه بذارید رو همون حالتی که بهتون گفتم. الان اگه دقت کنید اون عدد شد 6 چون 6 نفریم داخل اسکواد. چون نیازی ندارم میبرم میذارم تو همون ویلیج. سربازاش هم زیاد مهم نیستن واسم، همین 2 سوار نظام باشه خوبه. الان چون با خاکستری تو جنگ هم میتونه بیاد و حمله کنه. اینجایی که اومدم مشاوره که بهتون توضیح میدم چیه. الان لردای روس دارم میرم به یه شهر حمله کنم. یه بالای صفحه دقت کنید. الان یکی از لردای خاکستری اومده که الان به من حمله کرد. من فرار میکنم. احتمال زیاد الان به ویلیج حمله کنه و بگیرتش. همونطوری که گفتم شما شهرم که میگیرید از هر جایی که گرفتین سعی کنید بتونید باش صلح کنید. باید پول داشته باشید همیشه واسه بعد نبرد که بتونید سریع صلح کنید، وگرنه این همه خاکستری میان و دوباره همون شهر رو ازتون پس میگیرن. حالا من واسه توضیحات دیگه میبرم روی یه سیو دیگه که بقیه توضیحات رو اونجا بدم. الان اومدم روی یه سیو دیگه هم. اینجا مشاور هست که بهتون توضیح میدم چی کار میکنه. این اسکواد همه مشاور بهتون میگه مثلا واسه ترید چی از کجا بخرید به کجا ببرید و به چه شهری حمله کنید. اگه دوبارم گزینه آخر بزنید اخراج میکنه که من این کار کردم. الان چون من با روس تو جنگم اومده که حمله کنه به این شهر من نیروامو از توش خالی میکنم و میرم به یه شهر دیگه از روس حمله میکنم. الان چون احتمال اینکه بتونیم این شهر رو نگه داریم زیاد نیست. خب الان میریم آرمی. الان من چون چند تا شهر دارم لرد زیاد دارم. الان لردها میخواستن یا بیان دفاع کنن یا به یه جای حمله کنن. من همه لردها رو میارم خودمو لیدر میکنم که من کنترلش کنم این ارتشو و بعد مثلا میگم به یه جای حمله کنه. حالا نگاه میکنید تو مپ من 3 تا از لردام که اخراجشون کردن دوباره آوردم تو آرمی میخواستم به اینجا حمله کنن. یکیشون هم الان کم زده. خب من میام اینجا روی اتک میزنم و حمله میکنم. اگه تو جنگ نباشین با اون کشوری که روش اتک میزنید به اونجا حمله نمیکنن لرداتون. حتی گزینه این که اتک بزنید نمیاد. حالا من میرم میگه میخوای جوین چی؟ اضافه میشم به اون کمپ لردم. کمپ زدن واسه اینجاست که الان سریعتر محاصره میکنیم و قبل از اینکه لردای روس بتونن اون شهر رو بگیرن و بیان از این شهر دفاع کنن ما میتونیم بگیریم. الان سیج وپن میخواد که احتمالاً لردهای من دارنش. یکی دیگه از لردها هم الان خب کامل شد. الان حمله میکنم، فایت رو میزنم و میرم. من یادم رفت که اون نوار بالا رو بیارم دوباره، به خاطر همین الان میرم دوباره میارم بالا بعد حمله میکنم. اومدم بیرون. نوار بالا رو وقتی داریم به شهر حمله میکنیم و ارتش دارین حتما بیاریم بالا. من یادم رفت از جنگ اومدم بیرون دوباره بردم بالا. الان دارم حمله میکنم دوباره. خب قلعه اینطوریه که دورش دیواره، شهر داخلشه. سیج وپن هم یه چیزایی هن مثلا این منجنیق دشگو، این مثلا یه پله‌ایه که میریم بغل دیوار دژ میذاریمش و میتونیم بریم بالا ازش. حالا میتونید کمک کنید
خودتون هول بدین یا بذارین سربازاتون هولش بدن. الان نگاه کنید سربازای من دارن میان هول بدن. حتما باید یه دونه سیج وپن داشته باشین که بتونید به این شهر حمله کنید. منم بهتون پیشنهاد میدم که حداقل 2 تا بیارید، چون امکان داره از روی شهر با کماندارا بزنن و خراب شه اون چیزی که شما آوردین و نتونید که اون قلعه رو فتح کنید. کماندارا و نیزه‌دارا و اینا روی دیوارهای قلعه مستقرن. ما نزدیک میشیم بهمون تیراندازی میکنن. الان ما میتونیم بزنیمشون. خب این دشکوبه که داره رد میشه. اگه دشکوب به دروازه برسه و این پله هم که بهتون گفتم برسه، دشکوب دیگه کار نمیکنه و همه سربازا از همین پله میرن بالا. الان دیگه این رسید به دیوار و ما میتونیم مثل پله ازش استفاده کنیم و بریم بالا روی دیوارهایش. من سرعت ویدیو رو میبرم بالا که سریع‌تر تمام بشه. اگه بخواید از اینجاها به دشمن تیر بزنید، میایید لای پنجره و حالا میتونید واسه زوم کردن از تلسکوپ استفاده کنید. اما این دوربین رو که بزنید میتونید به همچین حالتی برسید از دوربین که راحت تر از اون پنجره استفاده کنید یا اصلا بازی کنید. الان تموم شد و این شهر واسه من شد. چون تعداد افرادش خیلی کم بود غنیمت کمتر داد. اونا بردهان یا همون اسیرا که من قدیم گرفتم دارم، یه تعدادی هم از اینا برداشتم. اون حالت وسط بذارید حتما. من غنیمت ها رو میفروشم. ببینم روس میخواد با من صلح کنه. نمیخواد روس با من صلح کنه. میتونید لوردهاتون رو بیارید. به تعداد شهرها لورد دارید. میتونید بگین که گولد 2 پوینت برن به اون نقطه یا بگین حمله کنن به یه جایی. اگه اینجا بزنید روی عکس لورد گزینه اول رو بزنید صاحب ارتش میشه، گزینه دوم بزنید اخراج میشه. اگه اومدین و اولین گزینه بود پرچم بود یعنی توی ارتش هست، دومین گزینه بود روش یعنی اینکه سرباز کافی نداره، سومین گزینه یعنی اینکه با شما حال نمیکنه و ازتون مثلا متنفر. الان هیچکدوم از لردای من این مشکلات رو نداره. الان گزینه پایین رو که بزنم اخراج میشه، گزینه بالا رو که بزنم
فرماندهی ارتش رو به عهده میگیره. هر شهری که گرفتید برین توش اسکواد رو بزنید و هر چی نیرو دارید بریزین توش. حالا من هر چی نیرو داشتم و دادم به این شهر که کسی بهش حمله نکنه. اگه کم باشه بهتون حمله میکنن. الان خاکستری میتونه با من صلح کنه، 10,000 تا میگیره، اما روس نمیخواد با من صلح کنه. خب میگه که جنگ شروع شد. الان نقشه رو که باز کنید میبینید که بغل اسم اون شهری که الان گفت یه منطقه، یعنی که الان روس به اون شهر حمله کرد. و از این موقع ممکنه که چادر اون بغل باشه که یعنی کمپ زدن. الان من چون پایین مپ و بالای مپ و گوشه مپ شهر دارم، اسم کشورم وسط اینا گرفته شده و زده شده. بعضی کشورام از بین میرن، همین لرداش نابود میشه و اینا. همونطور که بهتون گفتم کلا خوب رو زمین باشه و هیچ لردی نباشه که یه خط میاد توش، همینطوری که میبینید. الان هر کاری هم کنید شما اونا رو نمیتونید پیدا کنید چون همه لرداش و شهرها ویلیجاش از بین رفته. خب الان من اگه به خاکستری 10,000 تا بدم با من وارد صلح میشه، اما روس هنوز نمیخواد با من صلح کنه. اگه مثلا من فکر کنم یه شهر دیگه ازش رو بگیرم صلح کنه. برای اینکه بردهاتونم بفروشین میاین توی خرید سرباز، همون جایی که بهتون گفتم خرید میکنید سرباز، گزینه سوم رو میزنید. اینجا بردهاتونم که میتونید بفروشین، میتونم وارد اسکوادتون کنید که باعث میشه سربازاتون روحیه‌شون بیاد پایین. گزینه آخرم 4 گزینه بود اگه دقت کرده باشید. فقط وقتی باز میشه که شما خودتون شهر داشته باشید و با اون گزینه میتونید واسه خودتون سرباز بسازید. سربازی که دوست دارید رو میتونید بسازید. سیج وپن ایناست که دشکوب مثلا الان توش منجنیق توشه، اون پلم بعضی جاها هست که باید یه دونه حداقل از اینا همونطوری که بهتون گفتم داشته باشین تا بتونید حمله کنید به شهر. خب مشاور میتونید مثلا بزنید رو ترید و بهتون میگه چی و از کجا بخرید و به کدوم شهر بفروشید. یا مثلا روی این گزینه که بزنید میگه به کجا حمله کنید. الان میگه به پیراتس یا همون سرزمین مشکی حمله میتونی بکنی، اما چون با روس وارد جنگ شدی و با هم داریم میجنگیم به یکی از شهرهای اون حمله کن اگه میخوای حمله کنی. گزینه آخرم بزنید، 2 بار که روش بزنید اخراج میشه. خب الان روی این خط پایین بزنید، روی گزینه سیو بزنید، 2 بار بزنید مهد احتیاط، بعد منو رو که بزنید بازیتون سیو میشه و میتونید برگردید. و الان بهتون میگم که چه شکلی دوباره برگردین به همین سیوی که داریم. برای اینکه برگردین روی پلی میزنید. این گزینه قدیم براتون نبود. روی این گزینه که بزنید اینجا همون جایی که بهتون گفتم هر مپی رو چی سیو بشه، رو هر کدوم بزنید وارد همون مپ میشه. ممنون که تا آخر ویدیو دیدید. اگه دنبال بازی‌های آنلاین و آفلاین هستین چنل رو سابسکرایب کنید، کامنت و لایک هم یادتون نره.